ما جنگو نمیخوایم پاشو یفته اهلشیم، هرکی خطا کنه با یه کارشیم. وعده ما صادقه گفتیم و میگیم، اشتباه محاسباتی تو اصلاح میکنیم. جنگ طلب نیست، هیچ وقت جنگ طلب نبود، اما جنگ رو بی پاسخ نمی‌گذاریم. هیچ کس با ما در نیفتاد سالم در. ما جنگ طلب نیستیم و هیچ وقت هم نبودیم، اما جوابتون میدیم تو این مرحله، جوری که کسی از شما نتونه جون سالم در ببره. دستامون پره مثل روز روشن، یه پاسخ محکم برای هر گوسفند. هرکی با ما سر دعوا باز کنه تا آخره را جواب پس میده. تو فکر کردی میتونی از ما رد شی، حرمتی خاک و با جنگنده هات بشکنی. ما مثل کوهیم پشت به پشت و محکم، جواب هر دشمن یه مشت محکم. بیا جلو ببینیم چندی آمریکاتم بیار. ما جنگ طلب نیستیم و هیچ وقت هم نبودیم، اما جوابتون میدیم تو این مرحله، جوری که کسی از شما نتونه جون سالم در ببره. وعدمون همینه، صادق و سنگین، برای هرکی که سنگ میندازه تو این سرزمین. شک نکن که پایانش همینه، سگه ها راه برگشتی نیست وقتی شکستی این حریم. پس حواست باشه کجا پا میذاری، چون از اینجا جون سالم در نمیبری. ما فرزندان غیرتیم پای این خاک، هرکی بازی کنه میبینه سر به شلاق. ما از مرگ نمیترسیم نتانیاهو، بس دست به حرمت خاکمون نزن، چون هر حرکتی میکنی برات خطر داره حتما. خود یه چرکی الان وجود صهیونیست هاست، وعده یه صادقه سه توپ المهیاس. نفهمیدی؟ خود یه چرکی الان وجود صهیونیست هاست، وعده یه صادقه سه توپ المهیاس. با تو هم نتانیاهو، پس این خط اینم نشون.